سلام به همه شما. تا حالا دقت کردین که آخر ویدیوهای یوتیوب تقریباً همه یه سری حرفای تکراری و شبیه به هم میزنن؟ امروز قراره با هم ببینیم پشت این جملات به ظاهر ساده چه استراتژی قدرتمندی پنهان شده. یه جورایی می‌خوایم کالبد شکافیش کنیم. خب، بذاریم با یه سوال شروع کنیم که شاید هیچ وقت بهش فکر نکرده باشین. این حرفای آخر ویدیوها واقعا فقط یه خداحافظی ساده و خودمونیه یا نه یه فرمول خیلی دقیق و حساب شده است برای رشد دادن کانال؟ ما قراره این فرمول رو توی 4 مرحله بررسی کنیم. اول می‌بینیم چطور زمینه رو آماده می‌کنن، بعد میریم سراغ چیزی که بهش میگن موتور تعامل، قسمت سوم در مورد قیف سابسکرایبه و آخر سر هم می‌بینیم چطور یه خداحافظی بیادموندنی دارن. خب بزن بریم سراغ بخش اول. خیلی خوب. بخش اول، آماده سازی زمینه و ایجاد ارتباط. این همون مرحله‌ایه که توش یوتیوبر سعی میکنه قبل از اینکه اصلاً درخواستی داشته باشه با شما یه ارتباط اولیه بگیره. معمولاً با این جمله شروع میشه: سلام دوستان، خوشحالیم که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. اولین قدم یه تشکر ساده است. قدردانی از شما، یعنی بیننده‌ای که وقت گذاشتی. این کار یه حس خیلی خوب و یه ارتباط اولیه ایجاد میکنه. میدونین، یه جورایی یه تکنیک روانشناسی دیگه. وقتی کسی از شما تشکر میکنه، شما هم ناخودآگاه دوست دارین یه جوری محبتش رو جبران کنین. و بلافاصله بعد از اون تشکر یه کار خیلی هوشمندانه میکنن. بهتون یادآوری میکنن که هدف اصلی کانال چیه. مثلا میگن هدف ما اینه که نگاهی وسیع‌تر و دانشی بروزتر در حوزه اقتصاد، جامعه و تکنولوژی در اختیار شما قرار بدیم. این یعنی چی؟ یعنی دقیقاً بهتون میگن چرا اصلا این ویدیو رو تماشا کردین و وعده اصلی کانال رو دوباره تو ذهنتون زنده میکنن. توی دنیای بازاریابی به این میگن ارزش پیشنهادی. یعنی خیلی شفاف به شما میگن که در ازای وقتی که گذاشتین چه منفعتی به دست میارین. و این جمله سنگبنای تمام درخواستاییه که چند لحظه دیگه از شما میکنن. خب، حالا که زمینه آماده شد، وقتشه بریم سراغ بخش دوم، موتور تعامل. ببینیم این مقدمه چینی چطور ما رو به مرحله بعد میرسونه. اینجا یه تکنیک خیلی جالب استفاده میشه که بهش میگن نردبان درخواست‌ها. یعنی چی؟ یعنی از شما نمیخوان که همون اول سخت‌ترین کار رو انجام بدین. پله پله جلو میرن. اول از یه کار ساده شروع میکنن. کامنت گذاشتن. میگن ما از شنیدن نظرات، پیشنهادات و انتقادات شما استقبال میکنیم. بعد میرن سراغ پله بعدی، لایک کردن. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایکش کنید و در نهایت سخت‌ترین درخواست، اشتراک گذاری و اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. حالا چرا این روش انقدر خوب کار میکنه؟ چون هر کدوم از این پله‌ها یه هدف مشخص داره. کامنت‌ها یه حس تعلق و جامعه بودن ایجاد میکنن و خب بازخورد خیلی خوبی هم به سازنده میدن. لایک کردن یه کار خیلی ساده است، اما یه سیگنال خیلی قوی به الگوریتم یوتیوب میده که هی، این محتوا ارزشمنده. و در نهایت اشتراک گذاری که خب زحمت بیشتری داره باعث رشد طبیعی و ارگانیک کانال میشه. و حالا میرسیم به شاه بیت ماجرا، مهمترین بخش این فرمول، هدف نهایی که تمام این کارها برای رسیدن بهش انجام شده. به نظر شما بعد از اینکه کامنت گذاشتین، لایک کردین و حتی ویدیو رو به اشتراک گذاشتین، با ارزش‌ترین کاری که یه بیننده میتونه برای یه کانال انجام بده چیه؟ جواب اینه حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار دکمه سابسکرایب رو هم فعال کنید. این درخواست 2 قسمتیه و اون قسمت دومش یعنی فعال کردن زنگوله فوق‌العاده مهمه. و تفاوت این دوتا از زمین تا آسمونه. ببینین، یه سابسکرایبر معمولی ممکنه ویدیوی بعدی رو ببینه، ممکنه نبینه. همه چیز به الگوریتم بستگی داره. اما کسی که زنگوله رو فعال کرده چی؟ اون یه خط ارتباطی مستقیم با کاناله. الگوریتم رو دور میزنه. دیگه یه بیننده منفعال نیست، یه طرفدار فعال و درگیره. فکرشو بکنین، زدن اون رنگوله چه قدرتی به تولید کننده میده. اول اینکه یه کانال ارتباطی مستقیم با شما باز میکنه. دوم، باعث میشه ویدیوهای جدید به محض انتشار بازدید فوری بگیرن. این کار عادت تماشا کردن رو تقویت میکنه و وفاداری میسازه و یه جورایی از حس ترس از دست دادن یا فومو هم استفاده میکنه. شما نمیخواین ویدیوی جدید رو از دست بدین. و بالاخره میرسیم به پرده آخر،
یه خداحافظی به یاد موندنی. بیایم ببینیم چطور این چرخه رو به بهترین شکل می‌بندند. به این جمله دقت کنین: از همراهی شما سپاسگزاریم و منتظر خوندن نظرات ارزشمندتون در بخش کامنت‌ها هستیم. می‌بینین چقدر هوشمندانه دوباره برمیگردن به نقطه اول، یعنی کامنت گذاشتن، دوباره روی ساختن اون جامعه مخاطبان تاکید می‌کنن و با یه تشکر دیگه این حلقه رو کامل می‌بندن. و کلمات پایانی: تا ویدیوی بعدی موفق و پر انرژی باشید. این فقط یه خداحافظی ساده و مؤدبانه نیست. نه، این آخرین تیکه پازل برای ساختن هویت اون کاناله. کاری میکنه که شما به عنوان بیننده با یه حس خوب و مثبت ویدیو رو تموم کنین و حتی منتظر ویدیوی بعدی هم باشین. خب، حالا که این فرمول رو میدونین، فکر میکنین دفعه بعد که به آخر یه ویدیو یوتیوب میرسین، مثل قبل بهش نگاه میکنین؟ دیگه میدونین که اون چند جمله پایانی فقط یه خداحافظی ساده نیست، یه کلاس درس تمام عیار در زمینه متقاعدسازی دیجیتاله. حالا واقعا کنجکاویم بدونیم از این به بعد این پایان بندی‌ها رو با چه دیدی تماشا میکنین؟ بیننده عزیز، از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردی ممنون. برای اینکه از ویدیوهای جدیدتر این کانال که روز به روز سعی می‌کنیم بهتر و بهتر باشه اطلاع پیدا کنی، حتما کانال من رو که تحلیل هوشمند هست سابسکرایب کن و ویدیوها رو هم برای حمایت از ما لایک کنید. ضمناً ما توی ویدیو بعدی مطالب جدید و مفیدی داریم که حتما میتونی مهارت و رشد فردی خودت رو افزایش بدی.